روز نهم ذوالحجه، برادران و خواهران گرامی که در خدام روز جمعه علیه روز عید اعلان کردن، روز پنجشنبه هر یک کدام ما باید که روزدار باشیم و پاداش این روزه، این روز نهم ذوالحجه، شما بینید که تمامی لغزشاتون، تمامی کمبودی های در نامه اعمال داشتتون، چی این ساله و چی آینده می آمدگی را خداوند به خاطر یک روزی، همین روز نهم ذوالحجه، همش از نامه اعمالتون دور میکنن. این بگیم شانس و این امکانیت شاید در آینده دیگر در اختیار ما نباشد. و از همین روز نهم، روز پنجشنبه، از بعد نماز بامداد تکبیر و تشریق میگیم: الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله والله اکبر، الله اکبر ولله الحمد. از بعد فرض نماز بامداد از روز پنجشنبه پشت 23 نماز، یعنی روز پنجم بگیم تا پنجم روزی انا گذشتن، بعد نماز عصر ما این تکبیرات را بعد قطع میکنیم. هر یک نفر، چی امام چی نمازگزار، باید پشت نماز این تکبیر و این تشریق را باید که به زبان بیارن. حضرت ابراهیم همگی 175 سال حیات دیدگی هستند. فرق، امام سیوطی در کتابش میگه که فرق بین حضرت ابراهیم و حضرت آدم 2000 سال است و فرق بین حضرت ابراهیم و حضرت نوح 30 سال مبارک به 86 رسید. میخواهم این قصه را از سوره صافات برای شما تلاوت کنم و بعدا به این قصه ما و شما میگذاریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدوني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إن كذلك نجزي المحسنين إني ذاهب إلى ربي سيهدين. حضرت ابراهیم وقتی که از قوم نمرودی ها ناامید شد، دیگر تمام امیدش از این قوم نمرودی ها که قوم حضرت ابراهیم بود، از اونها که کنده شد، بعد پرتافتنی در آتشی که نمرود پرتافته بود، بعد او وقتی که ابراهیم صحت و سلامت از این آتش برآمد، این معامله نمرودی ها که خیلی حضرت ابراهیم غمگین که ساخت، دید که مردم هیچ کدامش در دین ابراهیم داخل نمی شود، چی گفت؟ اینی ذاهب الی ربی سیهدین. گفت ای قوم، گفت اکنون من از بین شما می روم، به سوی شام می روم. دیگر شما که یک قوم سرکش هستید، قومی هستید که در دین من، در عقیده من که پیروی نکردید، امروز ساعتی هست که من شما را ترک می سازم. حضرت بر آمدن. این قصه خیلی قصه طولانی هست.
وقتی میگوید از اینجا برآمدن رب هب لی من الصالحین، به نیت شام، دولت شام سوریه حرکت کردند. در راه بعض واقعه ها رخ داد در مصر. از اونجا سردار مصر یک خدمتگار خود به نام هاجر داشت، به حضرت سارا که زن حضرت ابراهیم بود تسلیم کرد، هدیه داد. وقتی اینها از مصر آمدن حضرت سارا این هاجر را که خیلی زنی جوان و زنی خوب بود به حضرت ابراهیم تسلیمش کرد. وقتی هاجر در نکاح حضرت ابراهیم که در آمد، حضرت ابراهیم چی گفت؟ رب هب لی من الصالحین. پروردگارا گفت از این زنی که امروز نصیب من شده است برای من یک فرزندی حلیم، یک فرزند اطاعت کننده برای من خدایا نصیب بگردان. خداوند چی گفت؟ فبشرناه بغلام حلیم. این دعای ابراهیم مثل تیری در نشان در نزد پروردگار مستجاب شد. دعا را پروردگار قبول کرد و برای ابراهیم فرزند داد به نام اسماعیل. من قصه را خیلی مختصر برای شما حکایه میکنم. با تقدیر الهی این هاجر و این اسماعیل که این پیش از بنیاد خانه کعبه بود، تا حال خانه کعبه ساختگی نبود، آمد میگوید در مکه مکرمه در این جایی که خانه کعبه بنیاد شده است، اینجا هاجر و اسماعیل باقی ماند در یک بیابانی که نه آب بود و نه خوراکه بود و نه زیست زندگی بود. بار میگه حضرت ابراهیم برای خبر گرفتن هاجر زن خود و فرزندش اسماعیل به مکه مکرمه آمد. شب خواب کرد. در خوابش پروردگار امرش کرد ابراهیم از جایت خیز و این یگانه فرزندی که در پهلوی تو خواب است اسماعیل، این قربان کن در راه ما. حضرت میگوید از جای خود خیز. خیلی یک آدمی دهشت زده بیدار شد. مورخا هر خیل روایت ها میکنن که خیست یک چند اشتر قربانی کرد. گفت شاید این خواب من خواب رحمانی نباشد. باز شب خواب کرد. شب دوم باز امر شد ابراهیم از جایت خیز و اسماعیل را در راه خدا قربانی کن. روز دوم میگوید یک چند اشترهای فربه دیگر را باز قربانی کرد. شب سوم وقتی امر شد ما به شما امر میکنیم اسماعیل در راه خدا قربانی کن. حضرت ابراهیم دانست که این خواب رحمانی است. از جای خود خیست و به سوی هاجر گفت، به سوی اهل خود هاجر بفرمود سر و گیسوی اسماعیل بشو زود. بزن شانه دو زلف عنبرینش بشو نیکو دروی نازنینش. شدی فارغ ز جعدی باف و گیسو بپوشانش لباسی رنگ و نیکو. به نزد دوست خواهم برد او را. حضرت گفتند بده غسل
کند تازه وضو را، به نزد دوست خواهم برد او را. هاجر این امر کرد. هاجر گفت الحال گفت این فرزندمان اسماعیل قطعی من یک جا مهمانی می روم، یک جا دعوت من کردن، باید که مهمانی رویم. از این خاطر گفت گیسوهای ایشان بشو، آوازی در آن، طهارت کند، شانه کن، لباسهای بهترینی او را بپوشان. هاجر میگوید از پی این کارها شد و میگوید به سوی هاجر گفت یک بند و یک کارد دیگر هم در همون سمکه من جایگیر کن. حضرت هاجر گفت هرگاه گفت تو کجای مهمانی میرفتی، کارد نداشتی، بند نداشتی، امروز بهر چیست؟ هاجر گفت شاید که گفت قربانی کنیم، اگر قربانی بند نباشد، کار نباشد، کار برای من مشکل می شود. مورخان میگویند هاجر درک یافت، در حال میگوید اسماعیل فریاد زد، آن امرهایی که از جانب پدر شده بود آنها را انجام داد، شست تازه کرد. میگویند تخمین 9 ساله بود، بعضی مورخان 13 هم میگویند. وقتی میگوید مادرش اسماعیل شست، غسل داد، طهارت کرد، او را میگه در کنار خودش کشید و هم بوسه کرد، از گیسوهاش بوی کشید. گفت اسماعیل گفت من نمیدانم که تو بر کدام مهمان خانه می روی، لیکن این قدر می فهمم که از بدن تو، از گیسوهای تو بوی فراق می آید، بوی جدایی می آید. خلاص میگوید حضرت ابراهیم دست اسماعیل گرفت و سوی مینا حرکت کردند، جایی که حاجی‌ها قربانی میکنند. این حالت میگوید شیطان بیقرار شد. زمانی هست گفت باید که در خانه ابراهیم پریشانی را پیدا کنند، باید در خانه ابراهیم دوددیلگی را پیدا کنند. گفت از هاجر سر بکنم، زیرا که زن خیلی ضعیف ایمان می شود و مادر همه وقت مایل به سوی فرزند دارد. برای وسواس کردن هاجر برای من خیلی آسان است. و ندانست که هاجر هم آدمی مسلمان بودند، اونا هم خدا ترس بودند. آمد نزد هاجر، گو هاجر خودش را میگه شیطان با یک پیرزن تبدیل داد. شیطان در حدیث های پیغمبر میگذرد و هر صورت خودش تبدیل داده میتواند، موی سفید میکند، جوان میکند، کمپیر میسازد، مگر حبیبی خدا گفتند در صورت من خودش را در آورده نمیتواند. آمد گفت هاجر میدانی که این نونهال باغ تر کجا برد ابراهیم؟ گفت میدانم. گفت خانه دوستش برد. کجای؟ گفت دعوت داشتن. گفت نه. گفت او را گفت قربانگاه برد، او را قربانی میکند. وی را مهمانی نبرد، او را برای سر بریدن برد. هاجر گفتن نگفتن ابراهیم به اسماعیل طاقت ندارد. گفت ابراهیم اسماعیل دوست می‌دارد، چگونه پدر فرزند خودش را قتل می‌کند؟ گویا هاجر گفت خداوند به ابراهیم در خوابش امر کرد که این اسماعیل قربانی کن. حضرت هاجر چی گفتند؟ وقتی میگد نام خدا را شنید که خداوند امر کرده است، در حال میگوید در وجودش یک لرزه پیدا شد. گفت قسم به عظمتی آن پروردگاری که هاجر آفرید، 100 جان هاجر و 100 جان اسماعیل فدای پروردگارم باد. اگر خداوند امر کرده باشد، گفت هاجرم تیار است، فرزند او اسماعیلم در راه پروردگار قربانی می شود. چگونه یک مادرهای خدا ترسی بودند. امروز بعضی خواهرای ما و شما سطر میکنند، مادرهاشون صد راه می شود.
بعضی جوانهای ما نمازخوان میشوند، پدرهاشون صد راه میشوند و این گونه مادر نبودن، این گونه پدر نبودن. مادرها امروز راضی هستند که دخترهاشون زنا کنند، راضی هستند که از خانه بی سطر بیرون شوند، راضی هستند در هر یک توی رقص و بازی کنند، لیکن دخترشون سطر نداشته باشد، دخترشون نمازخوان نباشد. و صد جان هاجر و اسماعیل فدای پروردگارم باد، اگر با شرطی که خدا امر کرده باشد. دید ابلیس دید که هاجر مفتون او نمی شود، از اون ناامید شد، نزد ابراهیم آمد. ابراهیم گفت، خودشان میگد به صورت یک پیر مرد در آورد، همین چهره زیبای اسماعیل گفت به خان و به خاک و خون آغشته میکنی، این مثل چراغ روشن است گفت خاموشش میکنی، این مثل یک نونهال از پژمردش میکنی. میگد ابراهیم دانست که این شیطان است، در حال شناخت. گفته شیطان گفت مرا وسواس نکن، وسواسی تو در پیغمبرها تأثیر نمی بخشد. و ابراهیم گفت این خوابی که تو دیدی خواب شیطانی است، نخواد که خدای تو گو امر کند پدر را به کشتن فرزندش، نخواد که خدای تو امر کند برای ریختن خون ناحق، این خواب تو خواب شیطانی است. گفت ای شیطان، گفت وقتی مرا در آتش می پرتاف نمرود که اون زمان یک لحظه یا لحظه دیگر گو من در آتش می افتیدم، این زمانی که از ملائکه های مقرب درگاه الهی جبرائیل پایان شد و مرا گفت حاجت بر من داری، خدمت بالای من داری. من گفتم ای جبرائیل، من خدمت دارم لکن به تو ندارم، به آن ذاتی که این آزمایش برای من آماده کرده است، به آن ذاتی که این آتش برای من افروخته است، من فقط خدمت از همون پروردگار دارم. شیطان گفت سخن جبرائیل در او حالت در من تأثیر نکرد، در این حالت سخن تو در من تأثیر میکنه. قسم گفت بر پروردگار ابراهیم، اگر از مشرق تا به مغرب فرزندهای اگر حضرت ابراهیم باشد و خدای من امر کند که اینها را یکایک قربانی کن، قسم به عظمتش گفت همش قربانی میکنم تا که پروردگاری من از من راضی شود. و حضرت میگوید تیر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم را در کمان لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم انداخت و به سوی شیطان حواله کرد. شیطان از این هم ناامید شد، آمد نزد اسماعیل که اگرچه خردسال بود و با بازی ها مشغول بود. اسماعیل گفت میدانی این بابا تو را کجا میبرد؟ گفت کجا میبرد؟ نمیدانی؟ گفت میدانم، خانه دوستش میبرد. گفت نه. گفت تو را مینا میبرد، قربانگاه میبرد، تو را قربانی میکند. او چگونه پدر گفت فرزندش را قربانی میکرده باشد؟ گریز گفت، از نزد این پدرت گریز گفت، الحال وای بند دارد، کار دارد، برای تو گرفته است. اسماعیل چی جواب گفت؟ بگفت اسماعیلش ای پیری رهزن، بگفت اسماعیلش ای پیری رهزن، کی فرموده است بابا را بکشتن؟ کی امر کرد این ابراهیم بابای مرا، پدری مرا، کی امر کرد که اسماعیل قربانی کن؟ پدر کی راضی باشد بر شمال وزد در باغ او در نونحال؟ کدام پدر راضی می شود که شمال در نونحال او وزد؟ کنی همون خیل پدر کی فرموده است بابا را در بیابان برای کردن فرزند قربان؟ کی فرمان داد؟ بگفت ابلیس که شد فرمان معبود
بکن قربان ولد، بکن قربان ولد از برای ما زود. ابلیس گفت، معبود گفت، پروردگار امر کرد. بگفت اسماعیل اندر راه سبحان. چی کلماتی گفت؟ بگفت اسماعیل اندر راه سبحان، دهم 100 جان نمی ترسم ز یک جان. اگر با شرطی که امر پروردگار باشد، به عظمتی پروردگار قسم که من از 100 جان داشته باشم نمی ترسم، من در راه پروردگارم قربانی میکنم. چه جوابهای عجیبه، چه از طرف ابراهیم، چه از طرف اسماعیل، چه از طرف هاجر، چه جوابهای به شیطان آمد که شیطان تماما ناامید شد. افسوس که این گونه جوابها امروز به شیطان از جانب ما و شما نمی شود. زنها چه خدمتها، زنهای دوره پیغمبری خدا چه خدمتها کردند. در قصه ها می آید که چگونه محبتی بر محمد داشتند صلی الله علیه و سلم. وقتی در جنگ احد که خیلی جنگ مشکل ترین برای رسول اکرم بود، که 70 صحابه پیغمبر در این جنگ شهید شد، از آن جمله حضرت امیر حمزه سردار شهدا. دشمنان اسلام اعلان کردند در میدان جنگ، اعلان دروغ کردند، محمد کشته شد. آمدند در مدینه برای روحیه مسلمان ها شکستند، محمد کشته شد. تمام زنهای مدینه بر آن نقطه جنگ میگه دویده رفتند. وقتی در راه میگه یک جوان یک دختر دید، گفت حال محمد چگونه است؟ این جوان میگه این دختر را شناخت، گویا خواهر عزیز، گفت در این جنگ گفت پدری تو کشته شد. این دختر گفت من از تو از محمد میپرسم، محمد چگونه است؟ خواهر عزیز گفت برادر رو در این جنگ کشته شد. میگوید کمی این زن میگوید یک غم، یک مصیبت فرا گرفت. گفت من از تو از همبستگانم نمیپرسم، من از نزدیکانم از تو نمیپرسم، من از تو میپرسم محمد حالش چگونه است؟ گفت ای خواهر عزیز شوهرتم کشته شد. این زن میگوید وقتی که شنید پدر مرد، قربانی شد در این جنگ، برادر قربانی شد، شوهر قربانی شد، در این 3 حالت میگوید روح افتاده نشد. گفت حال محمد چگونه است؟ گفتن حبیب خدا سلامت است. گفت الحمدلله که این قربانی هایی که از اولاد ما شد است گفت بیهوده نرفتن. چگونه یک جواب های خوبه از زنها و از مسلمان های اون زمان شنیده میشد. وقتی از اسماعیل هم که ناامید شد، چی گفت؟ گفت به سوی پدرش گفت بابا، گفت ابراهیم، کدام پیری هست که برای من صحبت دارد مرا میگوید از پیش پدرت گریز؟ ابراهیم میگوید گفت اسماعیل گفت این سگ سیاه این شیطان است، این لعنت کرده شده از درگاه الهی هست، او را سنگ بزن. که امروز حاجی ها همان سنگی که میزنن این هم یکی از سنت های حضرت اسماعیل است که اونجا میگوید شیطان سنگ زد. وقتی که از اینها میگوید همه محروم که شد، دوام آیت ما و شما میخونیم فلما بلغ معه سعی قال یا بنی اینی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدونی ان شاء الله من الصابرین. حضرت ابراهیم میگوید وقتی که این اسماعیل میگوید به قربانگاه که آورد، همان جایی که باید که اسماعیل قربانی کند، به سوی اسماعیل گشت و گفت یا بنی، ای فرزند من، اینی ارى فی المنام انی اذبحک،
من 3 شب پی هم خواب دیدم و امر پروردگارم هست که تو را در اینجا قربانی کنم. وقتی اسماعیل که از حقیقت حال که درکدار شد، تا این زمان حضرت اسماعیل درک نداشت، وقتی این خبر پدرش که شنید چه جواب عجیبی گفت که حتی مورخان میگویند که اگر هر یک ملائکه بالای گردن خود اگر یک گوسفند را بالای زمین بیارند و همه اینها را اگر قربانی کنند، با یک کلمه که اسماعیل گفت برابر نمی شود. چی گفت؟ یا ابتی افعل ما تؤمر ستجدون ان شاء الله من الصابرین. ابراهیم گفت پروردگار امر کرد که مرا قربانی کن. گفت برای پروردگارم امر کرد که تو را قربانی کنم. گفت پدر گفت در این امر پروردگار با سرعت باش، افعل، انجام ده. گفت این قربانی را ستجدون ان شاء الله من الصابرین، مرا چنان فرزند میابی که در این فرمان پروردگار صبر کننده هستم. انجام ده. گفت بعضی مفسران میگن برای چی حضرت اسماعیل پرسید؟ برای چی پرسید که ای اسماعیل من امر به قربانی تو شدم؟ میگه تا که ابراهیم فهمد که همون دعای کرده بود رب هب لی من الصالحین، پروردگارا مرا فرزند سالم و صالح ده. آیا همین فرزند همون فرزند باشد یا نه؟ که الحمدلله که همون فرزند بوده است. حضرت میگوید از دستمال خود کار را برآورد، بند را برآورد. حضرت اسماعیل مثل گوسفند در زمین خوابانید. وقتی خواست به قربانی آغاز کند، از اسماعیل پرسید فرزند من، گفت یگان وصیت داری؟ گفت پدرجان گفت 3 وصیت دارم. گفت جان من، گفت خبر ده چی وصیت ها داری؟ گفت یکم وصیت من همین است که الحال گفت وقتی به قربانی شروع میکنی دست و پای مرا مستحکم ببند. حضرت ابراهیم تعجب کرد، گفت آیا گفت در راه پروردگار جزع و فزع میکنی، داد و فریاد میزنی، ناراضگی خودت را بیان میکنی؟ گفت نه. گفت ابراهیم گفت این 2 معنی دارد. یکم این که وقتی کار در این بدن ضعیف من میرسد، این بدن نازک من به اختیار دست میزند، پا میزند، شاید که این دست زدن من، پا زدن من علامتی بی صبری مرا در نزد پروردگار نشان دهد و خداوند مرا از دفتر صابران خط زند. و دوم معنیش این است که وقتی اگر من پا میزنم، دست میزنم، احترام شما پدر بزرگوار واجب است، شاید که از بدن من خون پرد و لباسهای تو را همه را خونالود کند. حضرت ابراهیم گریان شدند، قبول کردن وصیت اول فرزندشان. دوم وصیت چی داری؟ گفت جان من، گفت دوم وصیت همین است که وقتی که مرا ذبح میکنیم چهره مرا گفت به سوی خاک بمان. گفت آیا گفت راضی نیستی؟ گفت راضی هستم. اینم گفت ای ابراهیم 2 معنا دارد. یکم این که چهره من وقتی که در خون و خاک آغشته می شود، این خاک هایی که در پیشانی من می رسد، اینها در نزد پروردگار قدر دارد، قیمت دارد. بنده ای که در خاک و
خاک اگر آغشته باشد این گونه بنده ها را پروردگار دوست می دارد. از این خاطر دوست می دارم که در این حالت شاید که رحم پروردگار آید و برای من رحمت فرستد. و دوم این که وقتی تو کارد میرانی و این چهره زیبای مرا وقتی تو میبینی، شاید که یک شفقت و محبت پدری تو در حرکت آید و این کارد از دستی تو افتد و در این امر پروردگار تأخیر به وجود آید و تو در نزد پروردگارت گناهکار شوی. حضرت ابراهیم از این سخنهای فرزند میگه دلش ریش میشد. سوم گفت چی وصیت داری؟ سوم وصیتم همین از پدر، وقتی خانه می روی مادرم هاجر وقتی تو را تنها می بیند شاید از من پرسان کند، شاید پرسد که اسماعیل کجاست. اگر تو گویی که اسماعیل قربانی کردم شاید وی داد زند، فریاد زند. تو وی را درشت نگو، وی را از داد و واویلا من نکن، زیرا ابراهیم جدایی از فرزند خیلی کاری مشکل است. فقط او را خاموش کن، فقط او را از نام من سلام بگو و بگو که هر بهاری که اگر یک گلی نو از زمین برآمدگی را که دید اسماعیل یادش بیاید و در حق اسماعیل دعا کند. این قدر گو وصیت من بهر تو دارم. فلما اسلم و تله للجبین، این زمان میگوید حضرت اسماعیل خوابانی در زمین. این یک باور که اینا یک حکمت هستند، در راه پروردگار تیار هستند چی جان خودشان نثار کنند چی جان فرزندشان نثار کنند. خدا میگوید فلما اسلم و تله للجبین، وقتی وی خوابانید و جبین او را در خاک وقتی که انداخت و کارد میگوید در گردن اسماعیل ماند. کارد برابری ماندن میگوید معرخا میگوید خداوند پرده آسمان را بیراه کرد، تمام ملائک این حادثه را میدید، فیغان کشیدند، داد گفتند، پروردگار را گفتند نخواه بگذاری که پیغمبر را ذبح کند. همه میگوید به سوی پروردگارشان دعا کردند. لیکن اینجا حکمت دیگر بود که خداوند تا که خلیل بودن ابراهیم برای همه مردم آگاه کند که ابراهیم خلیل است، ابراهیم تیار است که چی جان خودش چی جان تمام فرزنداش در راه پروردگارش نثار کند. وقتی کارد میگه در گردن اسماعیل ماند، وقتی کارد که میکشید کارد نمیبرید. شفقت و مهر و محبت پدری البته جوش زد. ما و شما اگر یک کارد کنده در گردن یک حیوان هم گذاریم، وقتی نبرد یک رحم در وجود ما پیدا می شود که این حیوان عذاب کشیده ایستاده است. وقتی این کارد گذاشت میگوید تو گردن اسماعیل که نمیبرید، حضرت ابراهیم میگوید غضبناک شد و میگوید برداشت کارد و در بالا یک سنگ زد، سنگ دو نیز شد، گفت تقطع الحجر ولا تقطع اللحم. حیران میشم در تو، گفت سنگ پاره میکنی گوشتی تیار نمیبری. میگوید این کارچه میگوید با یک صدای با یک قدرت الهی به زبان آمد، گفته ابراهیم وقتی تو را در آتش نمرود پرتافتن چرا آتش تو را نسوزاند؟ گفت آخه اون زمان خداوند امر کرد یا نارو کونی بردن و سلاما علی ابراهیم. ای آتش، این ابراهیم وقتی در درون تو می افتد، ابراهیم مرا سلامت نگه بدار و یک خنک نگه بدار. آخر گفت الحال تو یک بار امر کردی بر من، امروز پروردگار 70 بار شد که میگوید که گردن اسماعیل نبرد. چگونه امر پروردگار ما تأخیر کنم؟ چگونه امر پروردگار ما نگیرم؟ این زمان چی شد بعد؟ و ندیناه ای ابراهیم، صدای شد ای ابراهیم قد صدقت الرؤیا ان كذلك نجزی المحسنین. گفت کارد از گردن اسماعیل دور کن، کارد از گردن اسماعیل دور کن که تو خواب تا به حقیقت برآوردی. این خواب تو خواب حقانی بود، خواب رحمانی بود. تو تصدیق کردی، خواب تا تصدیق کردی، تو خلیلی تا در بین همه جهانیان نشان دادی. این زمان حضرت جبرائیل میگه در دستش یک
کفش، یک قشقار که بعضی مفسرها میگویند قریب 40 سال بود که این در باغهای جنت میچرید. اینا میگوید کشاله کنان به نزد حضرت ابراهیم آورد. وقتی میگه حضرت جبرائیل که این حالت که دید چی گفت؟ الله اکبر الله اکبر. لا، حضرت ابراهیم دوام داد لا اله الا الله والله اکبر. حضرت اسماعیل والله اکبر ولله الحمد. این کلمات ها از زبان حضرت جبرائیل، حضرت ابراهیم، حضرت اسماعیل میگه صادر شد. الله اکبر الله اکبر، لا اله الا الله والله اکبر، الله اکبر ولله الحمد. کسی اگر این کلمات در روز عید به سوی عیدگاه آمدن اگر تلفظ میکند، ثواب این 3 پیغمبر را، این ملائکه مقرب را خدا در نامه اعمالش کتابت میکند. انا از همان روز اعتباراً برای تمام مردم مسلمانی که دولت دارن، مال دارن، قربانی کردن واجب شد. اگر کدام شما دولتدار باشید، کدام شما اگر مالدار باشید، کدام شما اگرچه مال $1000 هم نداشته باشید، از او کمی هم که داشته باشید، یک میانه داشته باشید، از ثواب قربانی خودتان دور نکنید. قربانی کنید. انشاءالله پیغمبر خدا حدیث های فراوان دارد که هر کسی که در دنیا قربانی میکند، این قربانی برای او در روز قیامت چیزی سواره می شود. در هر یک موی همون گوسفند قربانی تان خداوند در نامه اعمالتان ثواب می نویسد. موی قربانی را عددش هیچ کس نمی داند. اون شاید از میلیاردم دانه موی او زیاد باشد، خدا با عدد هر یک موی او در نامه اعمال شما خداوند ثواب می نویسد. لیکن کسانی که ندارن، کسانی که نادار هستند، شما به قربانی دست نزنید، بلکه شما در همون خانه هایی که دولتدارها، مالدارها قربانی کردند، رفته از قربانی آنها خورید و شفا هست، در حق ایشان دعا